سلام عرض میکنم خدمت همه سروران گرامی. امیدوارم که هر جای دنیا که هستین خوب و خوش و سلامت باشین. امروز تصمیم گرفتم ویدیویی رو آماده کنم برای شما از شبیه ساز اکسپلین 12 با هواپیمای مکدونالد داگلاس MD-88 با لیوری شرکت هواپیمایی اسکای از مبدأ شهر نیس پرواز خواهیم کرد به مقصد فرودگاه شهر ونیز ایتالیا. ابتدا اطلاعات فرودگاه شهر نیس رو خدمتتون به صورت خلاصه عرض میکنم که این فرودگاه در سال 1929 تأسیس شده و سومین فرودگاه مهم فرانسه هست. در سال 2023 این فرودگاه پذیرای 14 میلیون و 200 هزار مسافر بوده و در واقع در قسمت جنوب غربی شهر نیس واقع شده و در فاصله 20 کیلومتری شهر موناکو که در شمال شرقی این فرودگاه هست فاصله داره. ارتفاع این فرودگاه 96 فوت در سطح دریا هست و ترانزیشن آلتیتیود این فرودگاه 5000 فوته. با هم نگاهی بکنیم به فرودگاه و شهر نیس از دیدگاه برج کنترل. تپه های سرسبزی شهر رو تشکیل داده و یکی از جاذبه های توریستی کشور فرانسه هست این شهر. نمایی هم از فرودگاه داشته باشیم. و هواپیمایی که امروز با اون پرواز رو به سمت ونیز انجام خواهیم داد در حال آماده سازی و بارگیری است. خب به داخل کاکپیت بریم تا عملیات آماده سازی پرواز رو با هم دیگه شروع بکنیم. خب من برای اینکه صدای اضافه داخل کابین اذیتمون نکنه گراند هندلینگ رو مرخص میکنم. بسیار عالی. ابتدا نگاهی به
چک لیستمون میندازیم. در بخش اول چک لیستمون همونطور که ملاحظه میکنین fuel and payload set، ما برای اینکه میزان سوخت و بار رو به هواپیما وارد کنیم باید دفترچه‌ای که در این قسمت هست رو روش کلیک کنیم تا بالا بیاد. به برنامه پروازی که واحد زمینی در اختیارمون قرار داده نگاه میندازیم. شماره پروازمون هست اسکای 1258 و تاریخ روز 22 نوامبر 2024. مبدأ پروازیمون فرودگاه نیس هست با ایکائو کد لیما فاکسترات مایک نوامبر به فرودگاه ونیز که ایکائو کد اون هست لیما ایندیا پاپا زولو. هواپیما اون MD 88 هست و کالساین هواپیما اکو پاپا سیرا و کیلو ویسکی. خب امروز طبق برنامه پروازی تا ارتفاع 32,000 پا پرواز خواهیم کرد. میزان سوخت داده شده به ما در صفحه سوم هست. میزان سوخت 7.7 تن در نظر گرفته شده که در بخش مربوطه 7,700 کیلوگرم رو وارد میکنیم. توتال پیلود 14.7 تن 14,700 کیلوگرم رو وارد میکنیم. تریپ فول در صفحه 1 نمایش داده شده و بله تریپ فول 2804 رو وارد میکنیم. خب نگاه میکنیم اینجا به ماکسیموم هایی که داریم میبینیم که اوکی هست همه چی و به صفحه بعدی. خب جی پی یو و جی پی اس وصله، در پای هواپیما بازه و لود فیول رو استارت میکنیم. همینطور لود کارگو و لو پسنجر رو. ما برای اینکه اینجا زمان 7 دقیقه‌ای و 23 دقیقه‌ای و 7 دقیقه و 32 ثانیه‌ای رو منتظر نباشیم مجددا روی بخش لود فول که اکسپدیت هست کلیک میکنیم تا با سرعت این بارگیری ها انجام بشه. خب با این صفحه دیگه کاری نداریم، میریم به چک لیستمون. فیول اند پیلود ست، گراند جی پی یو کانکت هست، اکسترنال پاور سویچ آن. به پنل بالا میریم. خب در این قسمت اکسترنال پاور سویچش رو آن میکنیم. باتری آن، باتری اینجاست آن. گلی سویچ آن که این قسمت گلی هست. بعد از گلی اینترنال لایت ست از ریکوایرد، چراغ های کابین رو پرنور میکنیم. فلوت هم همینطور. به بخش پایین میایم. من این بوک رو هاید میکنم تا دسترسیم به کلیدها راحت تر باشه. پنل رو پرنور میکنیم و همینطور فلوت لایت رو. برای پرنور کردن صفحه نمایش ژیروسکوپ از این قسمت نورش رو اضافه میکنیم.
بسیار عالی. و همینطور نور MCDU رو اضافه میکنیم. خب بخش بعدی است Position Strobe Light Switch On. به قسمت Position Strobe Light میریم و آن میکنیم. Logo Light if required. خب الان روز هست و احتیاجی به نور چراغ برای لوگو نداریم، ولی که لوگو لایت در اینجا قرار داره. من روشنش میکنم. دورز اوپن آل که هست، گراند هندلینگ که ست شده، IRS سلکتور ناو. خب IRS مون در این قسمت هست، میبریمشون روی ناو. Emergency Exit Light Switch R، سویچ Emergency Exit اینجا هست و من آرمش میکنم. میدونین قبلا هم توضیح دادم این چراغ راهنمای کف راهروی مسافرین هست که در مواقع خطر روشن میشه و درپای خروجی رو نشون مسافرین میده. وینچیلد آنتی آیس سویچ آن. خب وینچیلد آنتی آیس سویچ آن اینجاست، من میکنیم. مستر هیت سلکتور تو کپتن، مستر سلکتور اینجاست، میاریمش روی کپتن. یا دامپر سویچ آن. یادتون هست که یا دامپر چی هست؟ روشن میکنم. کابین پریشر ست، اینجا ما باید که فشار داخل کابین رو ست بکنیم. ونیز هم سطح دریا هست، بنابراین بین 0 و 1 قرارش میدیم. آلتیمتر ست. خب ما الان فشار هوای فرودگاه نیس فرانسه رو باید از اوییشن ویدر سنتر به دست بیاریم. ایکا کد فرودگاه نیس رو باید وارد اوییشن ویدر سنتر کنیم. فشار هوا هم اکنون 29/88 اینچ جیوه هست. پس به بخش مربوطه میریم. 29/88 رو تنظیم میکنیم برای ارتفاع سنجمون. CDU ست. خب میریم به بخش کامپیوتر مرکزی تا اطلاعات لازمه رو وارد کنیم. خب فرودگاه مبدأ ما فرودگاه ونیز هست. پوزیشن اینیت رو روش کلیک میکنیم تا به هواپیما موقعیت مکانیش رو مشخص بکنیم. لیما فاکسترات مایک نوامبر. خب لیما فاکسترات مایک نوامبر وارد میکنیم. اینجا مختصات فرودگاه نیس هست، این رو کپی میکنیم و وارد بخش مربوطه میکنیم که پوزیشنش رو هواپیما بدونه. خب میریم به بخش روت. رانوی که ازش پرواز خواهیم کرد، رانوی 22 لفت هست. 22 لفت و مقصد ما هم فرودگاه ونیس هست که ایکاو کدش رو
وارد میکنیم. لیما ایندیا پاپا زولو. بسیار عالی. به بخش Departure and Arrival میریم. Departure انتخاب میکنیم. رانوی خروجیمون 22 لفت هست. ببینیم که نقطه خروجیمون سیدمون چی هست. بسیپ 7X بسیپ 7 انتخاب میکنیم. دوباره به بخش روت میریم تا بقیه روتمون رو انجام بدیم. خب بعد از قسمت بسیپ Direct to Anarchy اوکی هم دایرکت هست. و سپس دایرکت به سکوم. بریم صفحه دوم که جا داشته باشیم برای وارد کردن. سو و او هست. خیلی خوب. و Q 125 به نیمو. Z43 به آتکیکی. و میریم به بخش Arrival. رانوی 04 راست رو رانوی 04 راست رو انتخاب میکنیم و استار ما Hotkick to Echo و ببینیم که ترانزیشنمون چی هست. باید به سیمپریف خیلی خوب لارن رو انتخاب میکنیم. میریم به بخش روت Activate و Execute تاییدش میکنیم. حالا میریم به بخش Legs نگاه بکنیم ببینیم که قطعی نداشته باشیم. نه همه چی اوکی هست. خیلی خوب. حالا به بخش Preferential میریم. کافی که روی قسمت های سوخت کلیک بکنیم تا اتوماتیک گراس ویتمون بیاد. ریزرو سوخت ریزرومون رو ببینیم که چقدر هست. به صفحه 1 فاینال ریزرو رو نگاه کنیم. 1.3 تقریبا 1.3. کاست ایندکس صفحه 1. خب کاست ایندکس ما اینجا لو رنج این عدد 5 رو براش من در نظر میگیرم و ارتفاع پروازیمون 32,000 پا هست و اوریج بادی که در مسیر داریم در جهت 299 درجه و با شدت 69 ناتیکال مایل خواهد بود و درجه حرارت در مقصد 3 درجه.
خب ترانزیشن آلتیتیود این فرودگاه 5000 هست، این اصلاح باید بکنیم. بسیار عالی. اکسیکیوت میکنیم. خب میریم به صفحه بعدی. تیک آف. درجه حرارت فرودگاه نیس همکنون 15 درجه اینجا نشون داده شده. SAT میبینید. خب وارد میکنیم 15 درجه رو. اینجا میبینیم که فلکس تمپریچر رو به ما مثبت 1 درجه داده. اگر بخوایم در حالت فلکس پرواز بکنیم باید از این پیروی کنیم. خب سرعت هامون رو 144 ویوان، 149 وی آر و 156 وی تو. ویوان سرعت ابتدایی هست که تا این سرعت، تا قبل از این سرعت میتونیم پرواز رو کنسل بکنیم، ولی از اینکه گذشتیم باید پروازمون رو ادامه بدیم. 149 سرعتی هست که ما ایربورنمون آغاز میشه و 156 V2 سرعتی هست که ما اگر حتی یک موتورمون رو از دست بدیم با این سرعت میتونیم دوباره مجددا به فرودگاه برگردیم و این سرعت مطمئنه ما برای پرواز هست. نکته مهم دیگه این که در صفحه سوم ما زیرو فول ویت ما 51.2 مشخص شده برای ما الان توی این قسمت فیول کانتیتی برای اینکه گراس ویتمون رو اصلاح بکنیم باید زیرو فول ویتی که در سیم بریف به ما داده رو برای این قسمت تنظیم بکنیم. خب میبینین که خیلی کمتره، 51,200. افزایشش میدیم تا بشه 51,200. اوکی. الان گراس ویت هواپیما درست است، 58.9. اگر این رو تنظیم نمی کردیم گراس ویتی که برای ما اینجا نشون داده بود اشتباه. خب ما اون حالت فلکس تمپریچر رو که در MCDU اینجا نشون داده به ما با وارد کردن درجه حرارت فرودگاه، اگر بخوایم با حالت توگاه پرواز کنیم باید این کلید رو روش کلیک بکنیم، ولی اگر بخوایم در حالت فلکس پرواز بکنیم، حالا که تمپریچر فلکسمون مشخص شده و درجه حرارت فرودگاه مشخصه، میتونیم روی توگاه فلکس کلیک بکنیم و سیف پروازمون رو انجام بدیم. خب میایم به بخش اتوپایلوت تا اعدادی رو که به دست آوردیم برای سرعت وارد بکنیم. 156 V2 ما هست، بنابراین 156 10 تا یا 20 تا اضافه میکنم، 166 176 175 رو برای سرعت انتخاب میکنم و سپس اینجا روی کلید IAS Match کلیک میکنم تا احیانا سرعت هواپیما از میزان 180 نات بالاتر نره و کنترل شده باشه این سرعت اوجگیریمون. البته میتونیم ما به جای اینکه این کارو بکنیم، زمانی که سرعت رو انتخاب کردیم بیایم و روی کلید FMS Overdrive کلیک بکنیم دیگه و سرعتمون رو
تنظیم بکنیم دیگه، از اون بالاتر نخواهد رفت. خیلی خب، فلایت دایرکتور رو فکر کنم که مرحله بعدی چک لیستمون هست، باید روشن کنیم. فلایت دایرکتور سویچ آن، بله روشن کردیم و من اتو تراتل رو هم آن میکنم. من اتو پایلت رو روشن کردم، اشتباهی. اتو تراتل رو روشن میکنم. Right ATF fuel pump on، به بخش بالا میریم و پمپ سمت راست رو آن میکنیم تا بتونیم بعدش APU رو روشن بکنیم. APU generator switch on، کلیدهای APU generator رو میزنیم و APU switch start، کلید استارت APU اینجا هست. کافیه که 3 ثانیه روش نگه داریم تا APU ما شروع بکنه به روشن شدن. همونطور که توی تصویرم میبینید اینجا APU شروع کرده به دور گرفتن. زمانی که APU روشن بشه این چراغ آبی روشن خواهد شد. خب APU switch start تا اینکه دور خودش رو بگیره. APU این هواپیما در این قسمت قرار داره. این اگزوز خروجی هست و ورودی های مکش هواش هم اینجاست. خب APU مون اوییبل شد. حالا میتونیم که external power switch رو آف کنیم. external power switch off و APU air switch on. APU switch on. PNU X feed value open. PNU X value در این قسمت قرار گرفته. جریان هوای ورودی رو به هواپیما باز میکنه. Supply switch auto. خب Supply switch اینجا هست. خب Supply switch در واقع سویچ منبع تغذیه و کنترل فشار سیال هست. Fuel pump switch on. خب الان تمام پمپ ها رو روشن میکنیم، گرچه در منبع مرکزی سنترمون فیول نداریم، اینو لازم نیست این دوتا رو روشن کنیم. Hydraulic pump switch high. خب کلیدهای هیدرولیک ما در این قسمت قرار داره. هیدرولیک سویچ و ترانس پامپ سویچ آن و اکسیلی پامپ سویچ آن که سیستم هیدرولیک ما فعال بشه. بخش بعدی ما Ground handling set as required. خب باید Ground handling رو مرخص بکنیم. من اینجا GPU و SPU رو مرخص میکنم و درپای هواپیما رو میبندم. Anti-collision light switch on. on. Grand GPU disconnect شد. No smoking sign auto. بخش No smoking sign و seat belt رو کلیک میکنیم. seat belt switch auto. خیلی خوب. Galley switch off. خواهیم بریم که موتورها رو روشن کنیم. گلی سویچ ما اینجا هست. off. Supply switch off.
supply switch off. ignition selector system A. ignition سلکتور اینجا هست، میبریم روی سیستم A. left engine start switch on. خب سویچ استارت اینجا هست و کلیدش رو میزنیم. به بخش پایین میایم و نگاه میکنیم که ببینیم تا N2 به عدد 20 که نزدیک شد میتونیم سوخت رو وارد موتور بکنیم تا موتور روشن بشه. بسیار عالی. مرحله بعد رو هم برای موتور سمت راست آغاز میکنیم. استارت سمت چپ رو خاموش میکنیم و میبندیم. موتور سمت راست رو ثبت میکنیم که دورش به N2 به 20 برسه. بسیار عالی. حالا سوخت رو باز میکنیم برای موتور تا موتور دور بگیره. بسیار عالی. بعد از روشن کردن موتور سمت راست ignition selector overdrive، این ignition selector رو میاریم رو overdrive. pin UX fit value close. انجام شد. APU switch off، میریم که APU رو خاموش کنیم. ژنراتورش هم خاموش میکنیم و ایرش رو هم آف میکنیم. supply switch on. و galley switch on. anti-ice if required. در فصل پاییز هستیم و تا ارتفاع 32,000 پا میریم، پس آنتی آیس رو روشن میکنیم. فلپ 15. خب میریم برای باز کردن فلپ ها. در اینجا نکته ای که هست، ما برای تریم کردن توی CDU دستگاه به ما CG که داده عدد 12 هست. بنابراین برای تریم کردن ما CG رو روی 12 تنظیم میکنیم و عدد فلپی رو که ما داریم 15 ست میکنیم. حالا برای تریم کردن این علامت باید در روبروی این قسمت سبز رنگ قرار بگیره. پس حالا بالچه های انتهایی روی دم هواپیما که وظیفهشون بالا و پایین بردن دماغه هنگام پرواز هست باید در مقابل این علامت سبز قرار بگیره تا هواپیما شیب مناسب برای پرواز رو با سرعتی که در CDU به ما کامپیوتر داده تنظیم کنیم. بسیار عالی. عدد 7 هست و الان روی عدد 7 تنظیم شد. خیلی خوب. میریم برای اینکه پروازمون رو شروع بکنیم. تنظیمات نقشمون من بیارم روی آرک برای اینکه شم بکنم 10. خب ما باید از
رانوی 22 چپ پرواز بکنیم، چک بکنیم. بله 22 لفت. خب من نقشه فرودگاه رو بیارم، فعلا این نوید هوا ببندم. موقعیت ما اینجا هست، باید از این قسمت تاکسیوی عبور کنیم و بیاییم به این قسمت. من تاکسیوی هم اسمشون رو بیارم. بله باید یه پوش بک بکنیم به سمت چپ، دماغه رو به سمت شرق، بیایم از تاکسیوی تی عبور کنیم، بیایم به تاکسیوی گلف. معذرت میخوام، تی باید بگم تانگو، و تاکسیوی گلف و ادامه راه رو بیایم و برسیم به رانوی 22 لفت. خیلی خوب، پس الان میتونیم درخواست پوش بک رو بدیم. Ground to cockpit, please show me where you want to go. نقشه رو هاید کنم و درخواست پوش بک رو بدم. Ground to cockpit, please show me where you want to go. Ground to cockpit, tow is driving up. خب ما ارتفاع رو برای اتوپایلوت تنظیم بکنیم تا 32,000 پا. بسیار عالی. هدینگ پروازیمون از باند 22 220 تنظیم هست. خیلی خوب. Okay, all doors and hatches are closed, ready to connect. جک های پشت چرخا در حرکت میکنه. اوکی، قفلش کرد. حالا باید پارکینگ بریک رو ریلیز کنیم. Tow connected and bypass pin inserted. Release parking brake. پارکینگ بریک رو Starting ریلیز pushback میکنیم. and you may start engines. خب چک بکنیم اینجا. ما در اینجا ILS فرودگاه ونیز رو و کورسش رو باید ست بکنیم برای خلبان و برای کمک خلبان. خب اینو در پرواز انجام خواهیم داد. خب در این میون بریک رو آرم میکنیم و اتو بریک رو در حالت TO قرار میدیم. سپید بریک رو هم آرم کردیم. رادار ودر رو روشن میکنیم و تیکسمون رو روی TA قرار میدیم.
Operation complete. Set parking brake. Disconnecting tow. Stand by. خب منتظر میمونیم که جداسازی انجام شد. Tow is disconnected and bypass pin has been removed. Hand signal of the left. We'll see you next time and have a safe flight. خیلی خب، ما دکمه نو رو میتونیم اینجا بزنیم، ولی وی نو رو باید وقتی که پرواز کردیم فعالش کنیم. بسیار عالی. میتونیم که تاکسیمون رو آغاز بکنیم. بله، از این قسمت باید عبور کنیم و اولین خروجی رو به راست و اولین خروجی رو مجدد به چپ و تا انتها پیش بریم. تاکسی‌وی یونیفرم رو تا انتها باید بریم. خب در اینجا توقف میکنیم و بیفور تیک آف رو چک لیستش رو با هم نگاه میکنیم. بیفور تیک آف نوز لایت باتری، در حقیقت باتری نیستم، برایت و وینگ لایت آن، فلوت لایت آن، وینگ لایت آن، ویدر رادار که سته، ترانسپوندر که آنلاین بازی نمیکنیم، اتو پایلوت ست. خب میریم تا لاین اپ کنیم و پروازمون رو شروع کنیم.
بسیار عالی. کافیه که اینجا روی دکمه توگا کلیک بکنیم تا اتوماتیک هواپیما دور خودش رو بگیره و پرواز ما آغاز بشه. خب به سرعت V1 رسیدیم. بله V2 and rotate. چرخ رو ببندیم. و یه گردش به چپ رو خواهیم داشت. بلافاصله بعد از تیکاف باید بریم روی قسمت کلایم کلیک بکنیم و فلپ ها رو یکی یکی ببندیم. و فرودگاه نیس رو ترک کنیم. اتوپایلوت رو میتونیم روشن بکنیم و کلید وینو رو هم همینطور. الان ملاحظه میکنیم که وینو و نو روشن هستن و سرعت روی 250 هست تا ارتفاع 10,000 پایی و از 10,000 پا به بالا سرعت ما به 320 افزایش پیدا خواهد کرد. الان سرعت از FMS یا همون CDU دستور میگیره. خیلی خوب، چک لیست رو باز میکنیم. گیر اپ، فلپس چک، اوتو بریک آف. خیلی خوب، آف، سپید بریک دیسارم که دیسارم، اوتو بریک هم من آف کنم و هیدرولیک پامپ سویچ لو میریم به بخش پمپای هیدرولیک لا و ترانس و اکسیلوری هم خاموش میکنیم. آنتی آیسی فریکویت که روشنه. آلتیمیتر استاندارد تا 5000 پایی که الان باشه رسیدیم و آلتیمیتر رو میبریم روی 2992 که حالت استاندارد داشت. فود لایت سویچ آف و نوزل لندینگ لایت آف. نوز آف، فلود آف و وینگ لایتس آف. خب اینجا میگه که وقتی که به ارتفاع کروز رسیدیم ایگنیشن سلکتور رو آف بکنیم و انجین سینک سلکتور رو روی N1. پس تا 32,000 پا با این کاری نداریم. از بالا نگاهی به شهر نیس میندازیم و این شهر رو ترک میکنیم. خب برای اینکه زمان ویدیو زیاد نشه من ویدیو رو اینجا قطع میکنم. فقط وقتی که به 32,000 پایی رسیدیم باید
ایگنیشن سلکتور رو آف کنیم و در این قسمت هم انجن سینک رو ببریم روی N1 که این کار من انجام خواهم داد. پس تا نزدیکای تاپ آف دیسنت با شما خداحافظی میکنم و در آنجا به شما مجدد ملحق خواهم شد. خیلی خب دوستان، به نزدیکای نقطه تاپ آف دیسنت رسیدیم و به داخل کاکپیت میریم و نگاه میکنیم که بله 10 ناتیکال مایل مونده به تاپ آف دیسنت ما. بنابراین نگاه میکنیم به نقشه فرودگاه ونیز که چارتش رو میاریم، میبینیم که باید برای ابتدای تونل آیلس ارتفاع 3000 پایی رو وارد میکنیم. 3000 پا رو وارد میکنیم به اتوپایلوت تا دیسنت ما در این نقطه که آغاز بشه بره تا 3000 پا. خب نگاه میکنیم به چارت ILS وای رانوی 04 راست، ترانزیشن التیتیود 6000 پاست، یعنی ما در ارتفاع 6000 پایی باید فشار هوای فرودگاه ونیز رو وارد کنیم و 2999 که از حالت استاندارد هست رو خارج کنیم. میرسیم به این بخش که فرکانس ILS این رانوی هست 109.95. پس فرکانس رو وارد میکنیم 109.95 109.95 و کورس ما 0-40 درجه همونطور که ملاحظه میکنید. خب پس کورسمون رو هم 0-40 وارد میکنیم تا وقتی دکمه ILS رو زدیم به صورت اتوماتیک در تونل ILS و در راستا قرار بده. لوکالایزر و سایر قسمت ها تنظیم و کاهش ارتفاع به صورت اتوماتیک انجام بشه. بله روی چارت نگاه میکنیم که از نقطه لاتوس با ارتفاع 3000 پا در جهت 40 درجه نزول خواهیم کرد. ارتفاع رانوی هم 7 پا هست از سطح دریا. دیگه اطلاعات دیگه چارت رو با هم دیگه نگاه میکنیم. فرکانس اتیس فرودگاه که در واقع اطلاعات فرودگاه رو از جمله ارتفاع و وضعیت آب و هوایی رو به صورت اتوماتیک به صورت یک نوار هست برای خلبان پخش میکنه با فرکانس 128.650 هست. بسیار عالی. خیلی خب میریم به چک لیستمون. من در کروز به ارتفاع کروز که رسیدیم در این قسمت
کروز رو انتخاب کردم و در اوورهد پنل هم همونطور که در بخش قبلی خدمتتون عرض کرده بودم دکمه سلکتور رو آف کرده بودم. حالا که به نقطه دیسنت داریم نزدیک میشیم میریم که چک لیست اپروچ رو انجام بدیم. خب در وهله اول نوز لایت سویچ برایت، من بیام به این قسمت و nose light bright, landing light switch on, wing light on, floodlight switch on و position strip both, engine selector off, the ignition selector overdrive، بره رو قسمت overdrive. از این قسمت بالا هم off، altimeter set که توی 6000 پایی ست خواهیم کرد، هیدرولیک پمپ سویچ های، بیاییم به قسمت هیدرولیک پمپ و همه رو آن کنیم و nav course frequency sip flap full speed brake arm و auto brake رو هم خب auto brake رو من میبرم به قسمت medium، speed brake رو arm میکنم، به CDU مراجعه میکنیم. خب در سکون باید ارتفاع 20,000 و سرعتمون 253 باشه. خب به بخش اینیت میریم، میبینیم که در این قسمت فرکانس ILS خودش نمایش شده 109.95 و کورس رو 39 اینجا کامپیوتر به ما گفته، وسطی که ما روی چارت جپسون 40 درجه داریم. ما از CDU پیروی میکنیم و میاریم روی کورس رو 39. بسیار عالی، خیلی خوب. داریم نزدیک میشیم به شهر ونیز. رنج رادارمون رو بیشتر کنیم، ببینیم که از چه نقاطی باید عبور کنیم. بله، باید بیایم به نیمو و یک گردش به چپ، گردش به راست و باز هم گردش به راست، بیایم به لارن و از اونجا مستقیم به رانوی 04 چپ. خب ارتفاع ما 17,000 پاس. سرعت باید 270 باشه و ارتفاعمون در نیمو 14,700 پا. سرعت ببینیم که 270 هست. بله، نقطه بعدی صبح
ارتفاع 11200 و سرعت 270. همه چی اوکی هست. بسیار خوب. من سلکتور رو میبرم به حالت go around. ارتفاع 13500 هستیم و من ترجیح میدم که سرعت رو کم کنم به صورت دستی. پس اسپید سلکتور رو میزنم و سرعت رو میارم به 235 نات. از اسپید بریک کمک میگیرم برای کم کردن سرعتمون، چون زیر 10,000 پا ما نباید سرعتمون از 250 نات بیشتر بشه. بنابراین اسپید بریک رو فعال میکنم تا سرعتمون رو به 235 نات کاهش بدیم. بله، ارتفاع 11500 و سرعت ما الان بالای 250 هست. در اینجا هم جدولی هست که ما فلپ هامون رو میتونیم با چه سرعتی در چه درجه‌ای باز کنیم. میبینیم که فلپ 15 درجه رو میتونیم از سرعت 240 تا شروع کنیم به باز کردن و فلپ 28 تا 40 رو با سرعت 200 نات. خب سرعت داره کاهش پیدا میکنه. خوشبختانه از 250 نات پایین تر اومدیم. مقداری اسپید بریک رو کم میکنم. خب سرعت رو به 230 نات کاهش میدم. ورتیکال اسپید رو یه مقدار کم میکنم تا شیب نزولمون کمتر بشه تا بتونیم سرعت رو بهتر کاهش بدیم. حالا میتونیم نقشه رو بیاریم و ببینیم که کجا هستیم. خب فرودگاهی که ما باید درش فرود بیاییم اینجاست و موقعیت ما هم در اینجاست. من سرعت رو کاهش میدم تا 210 ناتیکال مایل و اسپید بریک رو میبندم و آرمش میکنم و فلپ 1 رو
باز میکنم. فلپ 2 رو هم باز میکنم تا سرعتمون رو کاهش بدم. اینجا تونل آیلس ماست که از اینجا ارتفاع ما 3000 باید باشه. الان ارتفاع ما 6700 هست. خیلی خب، پس میتونیم که به اویشن ویدر مراجعه کنیم و ببینیم که فشار هوا در بین چقدر هست. 29.88 29.88 تنظیم میکنیم. خب یه گردش به راست خواهیم داشت. خب من ویدیو رو کات میکنم تا ابتدای ILS و فرود ما. بسیار خوب، به نزدیکای تونل ILS رسیدیم. من سرعت رو کاهش میدم به 160 نات و فلپ ها رو باز میکنم. فول فلپ و هدینگمون رو هم تنظیم میکنم در راستای باند 39 که اگر اشکالی پیش بیاد بتونیم که جهتمون رو حفظ بکنیم. چرخهای
هواپیما رو هم باز میکنم. و سیستم ILS رو فعال میکنیم. میبینی که اینجا چراغ ILS روشن شد و نقاط صورتی رنگ روی صفحه ظاهر شدن که جهت و ارتفاع مورد نسبت به باند نشون میده و به صورت اتوماتیک خودش نزول رو برامون انجام میده. شهر ونیس هم در سمت راست هواپیما واقع شده. بله، شهر ونیز رو میتونیم از اینجا ببینیم. سرعتمون رو کاهش میدم به 145 نات. ببینیم که چه سرعتی رو برای فرود بر ما در نظر گرفته کامپیوتر. 125 نات با فول فلپ. خب اگر مقدار باد هم در جریان باشه، مقدار باد رو میزانش رو در اینجا وارد میکنیم. مثلا من الان 2 نات رو وارد میکنم و این 2 اضافه میشه به سرعت فرود ما با فول فلپ 128. خب رانوی مشخص هست. سرعت رو بازم کاهش میدم به 135. این هواپیما مثل یک اسب وحشی میمونه و کنترلش به نسبت هواپیماهای دیگه مشکل‌تر و سخت‌تر هست. برای همین اسمش رو اسب وحشی هم بعضی خلبانا میگن. خب نزدیک 1000 پایین به بعد هواپیما رو از حالت اتوماتیک خارج میکنیم و کنترلش رو به دست میگیریم. امیدوارم که به این شهر سفر کنید و از بناهای تاریخی و زیبای اون لذت ببرید و خاطرات خوبی رو در این شهر داشته باشید. میدونین که
شیشه های کریستال بسیار زیبایی، مجسمه های کریستالی بسیار زیبایی در نزدیکی این شهر تولید میشه که در جهان شهره خاص داره و شما میتونید در این کارخانجات نحوه تولید اونها رو ملاحظه بکنید. خب از اتوپایلوت خارج میکنم و کنترل هواپیما رو به دست میگیرم، سرعت رو به 130 کاهش میدم. $400 $300 $200 $100 $50 $40 $30 $20 $10 فرود بسیار نرمی رو داشتیم. فلپ ها رو جمع میکنیم. به فرودگاه مارکوپولو ونیز خوش اومدید. امیدوارم که از این پرواز لذت برده باشین. مثل همیشه اگر سوال و یا نقطه نظری در مورد پروازها و یا صنعت هوانوردی اگر دارین، خوشحال میشم که بپرسین و تا اونجایی که بتونم به سوالات شما پاسخ صحیح رو خواهم داد. در اینجا تشکر میکنم از تیم گروه اسکای ایرویز که با زحمات خودشون سایت اسکای ویرچوال رو راه اندازی کردن تا علاقمندان به پرواز با شبیه ساز بتونن به صورت کاملا رایگان چیزهایی که مورد نیازشون هست، هم از سینری های مختلف فرودگاه، هواپیماهای شبیه ساز انواع و اقسامشون، پلاگین های مورد نیاز برای پرواز شبیه سازها رو به صورت رایگان دانلود بکنن. من آدرس سایت رو در این پایین برای شما خواهم گذاشت که با ثبت نام میتونین مراجعه کنین به این سایت و اون چرا که مورد نیاز شبیه سازتون هست به صورت کاملا رایگان ازش دانلود کنین و استفاده کنید. از مدیریت سایت و معاونش و سایر دوستان در این گروه اسکای کمال تشکر رو دارم.
Follow me.